بعضی تصمیم‌ها فقط یک انتخاب ساده نیستن. گاهی همان نقطه عطفی میشن که سرنوشت آدم‌ها رو تغییر میده. درود دوستان، به قسمت 122 شربت زغال‌لخته خوش اومدین. توی این ویدیو قراره چند تا از مهمترین سکانس‌های این قسمت رو با هم دیگه تحلیل کنیم و ببینیم پشت تصمیم‌ها و حرفا چه معناهایی پنهانه. سالگیم به هوش میاد و میگه اینا رو از جلوی چشم من دور کنین. افراد خانواده میگن بهتره که شما فعلا از اینجا برین و امیر و چیمن هم دست تو دست همدیگه میرن که خبر خوش رو به آذرخش بدن. امیر تو ماشین از چیمن میپرسه به نظرت ما کار درستی انجام دادیم؟ یادشون میفته که چیمن به امیر گفته بوده که بهتره ما یه دفعه‌ای ازدواج کنیم تا با واکنش سخت خانواده هامون روبرو نشیم. اگر اونا بفهمن همه چیز بدتر میشه. سالگیم دوباره تو خونه ناراحتی میکنه و نیلای میگه دوستاتونم قهر کردن و رفتن. حال سالگیم بدتر میشه. اصیل و آسوده راجع به آبدین صحبت میکنن و اصیل میگه بهتره یه دختری چیزی براش پیدا کنی. آسوده میگه من هیچ وقت همچین کاری نمیکنم. اون دختری که تو میخواستی برای خودت پیدا کنی چی شد؟ نکنه الکتریکتون به همدیگه نخورد؟ اصیل میگه نه، الکتریکامون به همدیگه نخورد. سولناز خانم به آذرخش میگه حالا که چیمن دیر کرده پس با امیر آشتی کردن. آذرخش میگه والا اینا قهر و آشتیشون مشخص نیست. من دیگه خسته شدم. همون موقع چیمن و امیرم وارد میشن و خبر ازدواجشون رو میدن. وقتی امیر میخواد دست سولماز خانم رو ببوسه، سولماز خانم میگه مگه اومدی خواستگاری دخترمون که حالا دستم رو بوس میکنی؟ چیمن چرا برای بار دوم با ما این کارو کردی؟ چیمن ناراحت میشه و آذرخش میگه چه انتظاری داشتی؟ انتظار داشتی که با مدنیت ازت استقبال کنم؟ الان تو این حالی که دارم تو هم داری این بلاها رو سر من میاری. وقتی پشیمون بشی و برگردی من تو رو میپذیرم، ولی الان انتظار نداشته باش که بهتر از این رفتار کنم. امیر به آذرخش قول میده که زندگی خوبی برای چیمن بسازه و چیمن با ناراحتی میره و میگه در خونه ما به روی شما بازه. باده لباس باز پوشیده و عمر بهش تذکر میده که اینجوری تو خونه نگرد، سرده، یه موقع چیزیت میشه. در واقع باده برای اینکه دوباره بخواد روی عمر تاثیر بذاره داره سعیش رو میکنه. سالگیم موقع خواب بیقراری میکنه و عبدالله خان میگه باید جلوی این ازدواج رو میگرفتی. الان بیا استراحت کن تا فردا یه تصمیمی بگیری. سولماز خانم از احتمال اینکه بچه آذرخش ممکنه با اون بچه اشتباه شده باشه حرف میزنه و آذرخش هم که از همه جا اذیت شده به مادرش میپره. سولماز خانم هم با ناراحتی از جاش بلند میشه که بره بخوابه و میگه پس من الان اینجا زیادی شدم. چیمن و امیر اومدن به خونه قبلی سالکین. دارن راجع به عکس‌العمل‌های مادرای همدیگه صحبت میکنن، ولی چیمن برعکس دعا اون واکنشای بد و تند رو نشون نمیده و میگه بیا راجع به اینجور چیزا صحبت نکنیم. بعد راجع به این حرف میزنن که چیمن عکس و اسمش رو توی شبکه‌های مجازی عوض کنه. سالگیم صبح زود بیدار شده و کلی صبحونه درست کرده که فکرش آزاد بشه. بعدم به دخترش میگه تو شهرداری پر از این ازدواجاست. بذار ببینیم چیمن صبرش تا چه اندازه است. من صبرش چیمن رو امتحان میکنم در برابر خودم. وقتی هم که دوستش زنگ میزنه میگه بذار اول این ازدواج رو خاتمه بدم، بعد جواب دوستم رو میدم و دلش رو به دست میارم. دوست سالگیم با دخترش صحبت میکنه که اشکال نداره اگر این ازدواج نشد نباید خودتو ناراحت کنی، ولی انگار دخترش وسواس فکری داره. امیر رو که هنوز ندیده عاشق شده و توی فکر خودش اون رو نامزد خودش میدونه. امیر برای روز اول صبحونه آماده کرده و آورده توی تخت خواب برای چیمن. سویلای وقتی میفهمه چیمن ازدواج کرده خیلی خوشحال میشه، ولی بعد متوجه میشه که قضیه به خیر و خوشی هم نبوده. آذرخش میگه من از همه این اتفاقات خیلی خسته شدم. هر کسی قراره هر چیزی رو تجربه بکنه. من دیگه کاری انجام نمیدم. لطفاً کانال رو سابسکرایب و ویدیو رو لایک کنین. سر میز صبحونه عبدالله خان از دستپخت عروسش که اون روز براشون صبحونه درست کرده بود تعریف میکنه و سالگیم حسادتش میشه. الیف از نورسما میپرسه کارت با اصیل چی شد توی اون شبکه؟ فاتح تازه متوجه میشه که نورسما قراره با اصیل کار کنه و عصبانی میشه. یکم هم مریض شده و عطسه میکنه و قرار میشه که باشاک به جاش بره سر کار و فاتح توی خونه استراحت کنه. آذرخش زنگ میزنه به عمر که باید بیای حضوری با هم دیگه صحبت کنیم. وقتی باده میفهمه عکس‌العمل نشون میده و عمر میگه این به تو مربوط نمیشه. ما تا آخر عمرمون چون یه بچه داریم همدیگه رو میبینیم.
باده میگه من میخواستم بگم که سر کار نری بمونی خونه پیش من، ولی آذرخش پیش دستی کرد. عمر میگه حالا که دوران سختی رو داری میگذرونی یه کمک برات بیاریم خوبه. فاده داره به باشاک میگه که چه رفتارایی رو توی جلسه انجام بده و یکم با همدیگه سر این موضوع کلکلشون میشه و فاتح تو خونه میخوابه که استراحت کنه. عبدالله خان و نورسما جلسه گذاشتن برای کاری که نورسما میخواد بکنه، ولی در نهایت نورسما حرف خودشو میزنه و میگه میخوام کاری که قبلا انجام میدادم و توش مهارت داشتم و الان انجام بدم. سالگیم هم تصمیم گرفته که صبرش چیمن رو لبریز کنه و میخواد با کل خانواده شام بره خونه اونا. به پسرش زنگ میزنه و میگه تو پسرمی، من نمیتونم باهات قهر باشم، به خاطر همین میخوام بیام باهاتون یه قهوه بخورم. وقتی هم عبدالله خان میخواد از خونه بره بیرون، سالکیم در جریانش میذاره که شام خونه بچه‌ها هستیم. امیر چیمن رو راضی میکنه که فعلا قهوه‌مون رو نخوریم و بیا خونه رو مرتب کنیم. زنه دلش خواسته بیاد با همون آشتی کنه و قهر نمونه. نیلای و فتحی وقتی دارن تو ماشین میرن به سمت محل کار، اون دختر بچه‌ای که همسایه فتحی بوده رو توی خیابون میبینن که داره دستمال میفروشه. صداش میکنن و سوار ماشینش میکنن و میرن به خونش. مادر دختر بچه میگه قرار بود توی محل خودمون این کار رو انجام بده. نیلای میگه حالا که این دوست داره کار کنه من میبرمش مغازه خودمون. الیف اومده تو اتاق نورسما که بدون تکلیفش با اصیل چیه و چرا بهش پیام نداده بعد از نهار اون روز. نورسما میگه بذار اون زنگ بزنه، خودتو بالا بگیر، بالاخره مسئولیت این کار با اونه. من امروز میرم باهاش صحبت میکنم ببینم جریان چیه، قایم موشک بازی در نیاره. عبدالله خان و آسوده تو راه رو همدیگر رو میبینن و قرار میشه که بعد از مدت‌ها بشینن با هم یه قهوه بخورن. عمر و آذرخش قرار گذاشتن و عمر فکر میکنه که آذرخش میخواد راجع به ازدواجش ازش توضیح بگیره. ولی آذرخش میگه راجع به چیز مهمتری میخوام باهات صحبت کنم و جریان اتفاقی که برای بچهشون افتاده و بیمارستان بهش زنگ زده رو عنوان میکنه. عمر میگه باشه، من میتونم فردا شب بیام کمالو ببینم؟ آذرخش میگه میتونی بیای، البته اگر زنت نیاد اونجا داد و بیداد بکنه. عبدالله خان و آسوده یکم با هم گپ میزنن و وقتی عبدالله خان از ازدواج چیمن و امیر گلایه میکنه، آسوده میگه خودتون رو بذارین جای اونا. نورسما هم قبلا توی یه همچین وضعیتی بود. به نظرم شما همسرتون رو آروم کنین و بچه‌هاتون رو از دست ندین. اصیل وقتی تلفنی متوجه میشه که برای بچه آذرخش چه اتفاقی افتاده بهش میگه نمیخواد بیای سر کار. من امشب میام دنبالت، با هم دیگه میریم یه رستورانی جایی. نورسما میره دفتر کار اصیل و ازش 2 سوال میکنه. یکی راجع به الیف که میخواد باهاش چه برنامه‌ای داشته باشه و دومی این که آیا اصیل از قصد الهامی رو برداشته آورده اونجا. اصیل راجع به الهامی میگه تیمم دنبال یه حاج آقایی بودن، توی وبلاگش پیداش کردن. راجع به الیف هم میخوام من از این قضیه خلاص کنی. به هر حال این کارو با هم انجام دادیم و تو هم الان شریک جرم منی. بعدم با اینکه جریان قضیه قبلی نورسما و حاج آقا رو میدونسته، خودش رو به اون راه میزنه و میپرسه چجوری با الهامی آشنا شدی؟ نورسما میگه بعدم برات توضیح میدم. سالگین میره به خونه چیمنینا و دستشو میاره بالا و میگه ببوسین دستمو. الیف هم میگه اینجا شبیه خونه دانشجویی شده. چیمن میگه من دیروز اومدم اینجا، وقت نکردم. یه سری وسایل باید بره توی انبار و چیزایی که به سلیقه خودم خریدم و میارم میچینم. وقتی هم که میفهمه خانواده شوهرش برای شام میان، بهشون میگه من خودم یه کاری میکنم، غذا سفارش میدم. مثلا غذای چینی دوست دارین؟ سالگیم و الیف برای تحقیر چیمن شروع میکنن به خندیدن و به زور میگن ما خودمون میریم آشپزی میکنیم. آبدین از اون ور خیابون وایساده داره مغازه سفتاب رو نگاه میکنه. سفتاب هم توی نخ آبدینه. نیلای برای آبدین چای میبره و میگه چرا شماها این کارا رو میکنی؟ این از تو، اونم از مامانم. مگه آسوده خانم باهاتون صحبت نکرد این قضیه رو تمومش کنی؟ وقتی عمر قضیه عوض شدن نوزادا رو برای برادرش تعریف میکنه، تازه اونجا متوجه میشه که چیمن هم ازدواج کرده و یه دردسرم اینطوری برای آذرخش درست شده. سالگیم و الیف تو آشپزخونه دارن غذا درست میکنن و پشت سر چیمن صحبت میکنن. امیر هم چیمن رو داره راضی میکنه که مامانم ما رو بخشیده، حالا هم اومده توی آشپزخونه داره خودش غذا درست میکنه. فکر کن که تو اصلا هیچ کاری نمیخوای بکنی و خسته نمیشی، ولی به خاطر من برو بهشون یه سر بزن. باشاک جلسه رو به خوبی انجام میده و همه چیز مرتبه.
وقتی چیمن میره به آشپزخونه، سالکین پیاز پوست کندن و سیب زمینی و اینجور چیزا میده بهش که تا حالا انجام نداده بوده.